سلام، من حسام هستم و امروز قرار هست که این سپایه ویدیویی از برند بنرو رو با هم جعبه گشایی بکنیم KH25N. دو تا اتفاق مهم قراره بیفته. یکی اینکه اون رو با سپایه ویدیویی FSP4 از برند سچلر مقایسه بکنم، بهتون بگم با قیمتی که برای این سپایه میپردازید هولوش 4,860,000 تومان به تاریخ امروز 4 آذر ماه چیا گیرتون میاد. و نکته دوم اینه که اون رو با سپایه عکاسی مقایسه میکنم و بهتون میگم که چه تفاوت‌هایی با هم دارن. همراه من باشید. خب بپردازیم به جعبه گشایی و چسباشو وا کنیم ببینیم که خیلی هم جعبه بزرگی داره. به نظر میرسه که با یک کیف ارائه شده و خوشبختانه توی پلاستیک قرار گرفته که اتفاقی توی حمل و نقل براش نیفته. خود کیفش جنس پرزنتی داره، دقیقا مثل همون سپایه عکاسی که 2 هفته پیش براتون آنباکس کردم و خود سپایه رو داریم. هولوش 3 کیلو و 400 گرم وزن خود سپایه است و تا 5 کیلوگرم میتونه که وزن اون دوربینتون رو تحمل بکنه. داخل کیف یه زیپ داریم این قسمت که خب میتونید لوازم جانبیش رو قرار بدید و خود بنرو برامون دفترچه راهنما رو قرار داده به همراه آچار آلنی که میتونید قسمت‌های مختلف مثل اتصالات پایه ها رو به وسیله اون سفت بکنید. برمیگردم به خود سپایه. یه هد رو داریم که فریکشن کنترل نداره، یعنی اینجوری نیست که شما بتونید میزان سختی اون رو تغییر بدید توی گیر باکسش. و پایه هایی رو داریم که به وسیله یه سری کلمپ یا گیره به هم مقید شدن و برای باز کردنش باید این کلمپ ها رو باز بکنید. بعد از باز کردن این کلمپ هایی که بهتون گفتم مقید میکنم پایه ها رو به هم دیگه، راجع به هدش میخوام باهاتون صحبت بکنم و اینکه متاسفانه درجات سختی مختلف رو نداره. یعنی اگر تله تصویر برداری میکنید یا واید تصویر برداری میکنید نمیتونید متناسب با اون درجه سختیش رو تنظیم بکنید. توی این تصویری که میبینید من از اون کسی که داره دوچرخه سواری میکنه یه تصویر تله رو گرفتم، ولی خب به سختی این کار رو با این سپایه انجام دادم. یا توی این تصویری که الان دارید میبینید همون حرکته، ولی خب توی شات واید خیلی آسونتر این اتفاق افتاد نسبت به اونی که تله بود، چون اونجوری که باید سختی که من مد نظرم بود رو نمیتونه سپایه هندل بکنه و خب دوربین یه مقدار لغ میزد، در حالی که دوربینی که من روی این سپایه سوار کرده بودم دوربین سبکی نبود. باید بدونید که چی از جون سپایه میخواید و متناسب با اون انتخاب بکنید. برای پرودکشن های کوچیک جواب میده، اما اگر دوست دارید که حرکت های نرم پن و تیلت رو داشته باشید خب پیشنهاد میکنم که یه مقدار بیشتر هزینه بکنید، برید سمت سپایه‌ای که لنگتون نذاره. یعنی اگر شما بخواید فاصله کانونی رو تغییر بدید دیگه خیالتون راحت باشه که سپایه‌تون کاملا میتونه هندل بکنه و از پسش بر بیاد. برعکس سچلر که دقیقاً توی گیر باکسش درجات سختی مختلف رو داریم و میتونید متناسب با اون تصویرتون اون رو تغییر بدید. نکته دومی که وجود داره این استراکچری که این وسط قرار گرفته و این پایه ها رو به هم مقید میکنه، باعث میشه که خود سپایه صلب تر باشه و توی حرکت های پن دیگه پایه ها وا نرن به اصطلاح. اما با سپایه FSP4 یه فرقی داره و اون این که توی FSP4 ما میایم توی پایه ها قرار میدیم اون استراکچر رو، ولی توی این سپایه توی قسمت وسطی قرار گرفته. این باعث میشه که نان ریمووبل باشه، یعنی نتونید اون رو جدا بکنید و جاهایی که لازم سپایه رو تا اونجایی که میشه پایین بیارید چنین امکانی وجود نداشته باشه برای این بنرو. اما توی سچلر ما میتونیم اون استراکچر رو باز بکنیم و پایه ها رو اونقدری که دوست داریم
بازشون بکنیم برای تصویربرداری با ارتفاع پایین‌تر. اما میگم توی این سپایه این امکان وجود نداره. هندلی که براش وجود داره خیلی کیفیت بالایی نداره. همچنین این پیچا یه مقدار از پلاستیک بی کیفیت ساخته شدن. این پیچی هم که برای کنترل کفشک وجود داره خیلی ریزه و خب توی تستی که من داشتم وقتی که دوربین روش سوار میشه دیگه دسترسی راحت بهش ندارین. درسته که میاد بیرون میتونید تغییر بدید اما گیر میکنه زیر پایه دوربین و خب این خیلی بده برای یه سپایه ویدیویی، چون زمان خیلی مهمه موقع تصویر برداری، این که اون صحنه رو از دست ندید یا اگر توی پروداکشن هستید بنا به اون نظر کارگردان که استارت صحنه رو میزنه خب شما نباید عقب بمونید. این برای تصویربردار خیلی نکته مهمیه. و 2 تا پیچ دیگه هم تعیین شده اینجا برای شل یا سفت کردن حالت پن و تیلت که میگم یک حالت هست، اینجوری نیست که بتونید حالتهای اون رو تغییر بدید. از بابت اینکه این سپایه چه تفاوت‌هایی با سپایه عکاسی داره، خب یکی توی هدشه که توی سپایه عکاسی به صورت بال هده میتونید جهت‌های مختلف رو تعیین بکنید بدون داشتن حرکت، اما به خاطر این گیربکسی که این سپایه داره میتونید اون رو پن یا تیلت بکنید وقتی که دوربین روش سواره. همچنین به شکل گلدونیه، یعنی برای تراز کردنش میتونید از این هندلی که پایینش قرار داده شده استفاده بکنید و اون رو تراز بکنید. نکته دوم، یعنی تفاوت دومی که بین این سپایه و سپایه عکاسی وجود داره اینه که این پایه هایی که داره از چند تا شاخه تشکیل شدن که باعث میشه کل سپایه خیلی صلب‌تر و محکم‌تر باشه برای هندل کردن حرکت‌های مختلف. یه نکته دیگه‌ای که وجود داره و خلاقیت بن رو توی طراحی این سپایه رو نشون میده اینه که در حالت پیش‌فرض این شیلدهای پلاستیکی پایینش قرار داده شدن که توی سطوح مختلف میتونید اون رو قرار بدید و جلوگیری میکنن از سر خوردن سپایه و جایی که احساس میکنید با فرو کردن سپایه توی زمین نتیجه بهتری میگیرید، با چرخوندن اونها سریای میخیش پیدا میشه که میتونید اونها رو سر جای خودش محکم بکنید و کار تصویربرداریتون رو انجام بدید. دو تا موضوع راجع به هد این سپایه وجود داره که خب میخوام بهتون بگم. یکی اینکه کفشکش اینجوری نیستش که بتونید اون رو سر جای خودش جا بزنید، به صورت کشویی اسلاید میشه و میره سر جاش قرار میگیره. یه مقدار کنده کار کردن باش، اینجوری نیست که سری دوربین رو تخ بزنید سر جاش، باید به صورت کشویی تنظیم بکنید و جای خودش قرار بدید. نکته دوم این که این هندلی که اینجا وجود داره اینجوریه که هم میتونه سمت راست هد قرار بگیره هم سمت چپش، به خاطر اینکه 2 تا روزت بن رو توی این سپایه ویدیویی قرار داره که بنا به اون ستابتون بتونید اون جاش رو تعیین بکنید و اون رو تغییر بدید و کار تصویربرداریتون رو انجام بدید. و اینکه باید در نظر بگیرید این کلمپ هایی که برای مقید کردن سپایه قرار داده شدن وقتی که جمعاً موقعی که دارید استفاده میکنید خیلی اذیت میکنن، ممکنه گیر کنن به لباستون و پیشنهاد میکنم که کلا درشون بیارید. اگر این سپایه رو خریداری کردید عطاش رو به لقاش ببخشید و بیخیال این کلمپ ها بشید که خب توی کارتون اذیتتون نکنه و بتونید با سرعت مناسب اون رو پیش ببرید. در نهایت باید بهتون بگم که لول پروژهتون رو آنالیز بکنید. اگر در سطح ابتدایی و آماتور قرار دارید یکی از ارزون ترین سپایه های ویدیویی که میتونید خریداری بکنید این سپایه است که کارتون رو به وسیله اون انجام بدید. اگر نه لول پروژهتون بالاتره اصلا توصیه نمی‌کنم این سپایه رو، به خاطر همون دلیلی که بهتون گفتم. ساختش بد نیست ولی اون نداشتن درجه سختی توی گیرباکسش واقعا اذیت میکنه. اگر بخواید فواصل کانونی مختلف رو تجربه بکنید که خب توی کارهای حرفه‌ای این اتفاق میفته. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشه در انتخاب سپایه ویدیویی که خواهید داشت. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یا روند ادامه دار باشه. مرسی.